در سالهای اخیر لفظ نئولیبرالیسم چنان رایج شده که گاه الفاظ هم خانوادهش چون سرمایه‌داری، کاپیتالیسم و لیبرالیسم را در سایه قرار داده. نئولیبرالیسم چیست و چرا چنین کاربرد وسیعی پیدا کرده؟ سلام. اخیراً در تهران گروهی از دانشجویان معترض شعاری را به نمایش گذاشتند که خصم مردم ناراضی از شیلی تا فرانسه و لبنان و عراق و ایران را نئولیبرالیسم معرفی می‌کرد. این شعار برای بخشی از فعالان سیاسی مایه شگفتی بود. اما عموم آنان که با دیدگاه‌های چپ، چه چپ مارکسیستی و چه چپ اسلامی همدلی دارند، از دیدن آن تعجب نکردند. به نظر آنها میتوان شباهت‌های زیادی بین سیاست‌های دولت‌ها یا حکومت‌ها در کشورهای نامبرده یافت که به فقر بیشتر طبقات محروم و حتی میانی دامن زده است. آیا چنین است؟ آیا معترضان در شیلی، فرانسه، لبنان، عراق و ایران با دشمن مشترکی می‌جنگند؟ این دشمن که نئولیبرالیسم نام گرفته چیست که چنین دامن گستر شده و گاه به نظر می‌رسد از سرمایه‌داری هم در شهرت و هم در شقاوت پیشی گرفته است؟ از مهمان‌های این هفته می‌پرسیم نئولیبرالیسم چیست و چه چیز در اقتصاد و اجتماع ایران از نظر آنها نئولیبرالیستی است؟ آرش عزیزی، پژوهشگر تاریخ در دانشگاه نیویورک، می‌گوید می‌فهمد چرا اون دسته از دانشجویان چنین شعاری دادند و با اون همدلی دارد. اما علیرضا صلواتی، پژوهشگر اقتصاد، میگوید نئولیبرالیسم و استفاده از اون ناشی از درک ناقص از سرمایه‌داری و نظریه لیبرال است. خیلی خوش آمدید آقای عزیزی. پیش از بحث اصلی در مورد نئولیبرالیسم و نئولیبرالیسم در ایران، خیلی کوتاه به ما بگید دلیل همدلیتون با اون شعاری که توی مقدمه نشون دادیم چیه؟ بین علت که دست میذاره بر این که سیاست‌های نئولیبرالیستی که در واقع آخرین مرحله موجود سرمایه‌داری هستن، یک دشمن مشترکی هستن در تمام این کشورها، از فقیر ستیزی، از سیاست‌های ریاضت کشی اقتصادی و مهمتر از اون، از اینکه مردم و منافع در واقع عموم مردم در توجه اصلی سیاستمداران نیست و در توجه اصلی سیاست‌های اقتصادی نیست، در واقع یک موضوع مشترکی بین تمام این کشورها هست. و به نظر من دست گذاشتن جوانان ایرانی بر این مسئله و جوان فرانسوی که این در واقع پلاکارد رو داشتن کاملا صحیح و درست بود و من از این جهت باهاش همدلی دارم. و شما چرا ندارید آقای صلواتی؟ من فکر می‌کنم همچین چیزی وجود نداره. می‌دونید برای اینکه مثلا وقتی میگیم که لیبرال چی هستش، لیبرالیسم در 4 تا قسمت اخلاق، بحث سیاست و اقتصاد، اینا همشون یه تعریفی پیدا میکنه. ولی نئولیبرالیسم یه چیزی نمیدونه. نئولیبرال در مورد اقتصاد اگر بشه بهش تعریفی داد، برای اینکه الان من اینو که دارم با شما صحبت میکنم، یه همچین، ما در اقتصاد مثلا کلاسیک داریم، نئوکلاسیک. در قسمت دوم راجع به این صحبت کنیم، ولی به طور خلاصه منظور شما این است که این آدرس غلطه، نئولیبرالیسم روی این پلاکارد. حتی اقتصاد تعریف مشخصی نداره. بسیار خوب. شما فکر میکنید نئولیبرالیسم چیه آقای عزیزی؟ نئولیبرالیسم در واقع یک پروژه سیاسی و عقیدتی بود که آغاز شد در دهه 60. یک پروژه، من به تعبیر دیوید هاروی مارکسیست آمریکا بهش میگم، یک پروژه ضد انقلابی بود در واقع، در حالی که در دهه 60 و دهه 70 و دهه 60 طولانی بهش میگیم، 60 و 70، شاهد در واقع به چالش کشیده شدن جدی نظام سرمایه‌داری در سطح جهانی بودیم. یک پروژه سیاسی و عقیدتی دنبال شد توسط استراتژیست‌های نظام سرمایه‌داری در کشورهای مختلف برای عقب زدن این موج، و تا حدود زیادی هم موفق بود. و قطعا در دهه 80 با قدرت رسیدن دولت‌های ریگان و تاچر شاهد در واقع تحمیل بعضی سیاست‌های مشخص بودیم، و بعد از اون با فروپاشی شوروی در سال 1991 و کلا اون بحرانی که در سوسیال دموکراسی هم در افتاد و در بحرانی که در چپ جهانی در افتاد، یک غلبه این باور بود در واقع که دو باور اساسی در واقع میشه گفت. یکی اینکه بازار در درون هر کشوری اگر همه چیز به بازار سپرده بشه تا جای ممکن، خب
این برای جامعه بهتر هست، فقر از بین میره و نباید در واقع سیاست‌های علیه بازار برای محدود کردن بازار به این معنی وجود داشته باشه، حداقل در معنای اوتوپیکش این بود. و بعد همون در سطح جهانی، یعنی هیچ کشوری در سطح جهان نباید در واقع تعرفه‌های اقتصادی داشته باشه، نباید سیاست‌های حمایت‌گرایانه داشته باشه و هر چقدر بازار رو بیشتر در واقع دستش رو باز بگذاریم اون به کاهش فقر کمک می‌کنه و به در واقع بهبود زندگی کمک می‌کنه. به طور خلاصه یک جنگ بود توسط طبقه سرمایه‌داری علیه طبقه کارگر و در واقع علیه مردمی که در واقع کار میکنن، جمعیت کار کنن، طبقه کارگر و بخش وسیع‌تر از اون. حاصل این اون وقت چی بوده؟ حاصل این سیاست‌های نئولیبرالیستی حاصلش این بوده که اتحادیه‌های کارگری به طور مشخص عقب زده شدن در خیلی جاها. حاصلش این بوده که به نظرم اجازه اینجا شروع کنم، مهمترین حاصلش این بوده که امر سیاست رو بی‌معنا کرده در خیلی جاها. یعنی نکته بسیار غریبی که ما شاهدش بودیم تا شهود شاید 5-6 سال پیش که در واقع باز شاهد تغییرش بودیم این بود که عملاً سیاست در کشورهای دموکراتیک بی‌معنا شده بود. تمام احزاب اصلی معتقد بودن که یک فرمول اقتصادی وجود داره، اون فرمول اقتصادی آدم باید دنبال کنه، حالا یا مالیات ذره بیشتره یا مالیات یک مقدار کمتره. اما این حرف خانم تاچر که گفت هیچ آلترناتیوی وجود نداره، عملاً همه این رو پذیرفته بودن. و همین خانم تاچر نخست وزیر محافظه کار این کشور این جمله معروف رو هم داشت که مهمترین دستاوردش تونی بلر بوده، یعنی حزب کارگری که قرار بود حزب سوسیالیستی و یک بدیل سوسیالیستی باشه عملاً همون رو دنبال می‌کرد. ولی از نظر زندگی مردم چه تغییری رخ داده؟ نئولیبرالیسم به چی منجر شده؟ خب اگر در سطح جهانی بخوام نگاه کنیم در جاهای مختلف تعابیر مختلفی در واقع داشته، ولی خب فقر کودکان در خیلی بخش‌ها بیشتر شده. در آمریکا همونجوری که می‌دونید دستمزدهای واقعی مثلا یکسان موندن دیگه، یعنی عملاً سطح زندگی اکثریت جامعه آمریکا پایین اومده. البته خب تعریف مختلف داره، اما دستمزدهای واقعی یکی موندن. فقیر جمله عامیانه اما درستش این هستش که ثروتمندان ثروتمندتر شدن، فقرا فقیرتر شدن و شاهد تمرکز بیشتر ثروت در بالای جامعه بودیم. و در سطح جهانی با کمال تأسف باید گفت اون جهانی که به حال گرایشات سازمان ملل در دهه 70 و 80 یک گرایش بسیار خوشبینانه بود که واقعا در چند نسل میتونیم فقر رو از بین ببریم، میتونیم کشورهای دنیا رو به هم نزدیک کنیم، به هیچ وجه چنین چیزی صورت نگرفته. شاهد ادامه نابرابری شدید در سطح جهان. شما موافق هستید با این تعریف از نئولیبرالیسم و با این توصیف از پیامدهاش؟ نه، ببینید برای همین من عرض میکنم که این بحث دقیق نیست. لیبرالیسم 4 تا جنبه داره: اخلاق، فرهنگ، سیاست، اقتصاد. و توی هر کدوم از اینا یک تعاریفی رو داره که به نتایج منتج میشه. و توی اقتصاد چی میگه؟ میگه حداقل تصدیگری دولتی. خب این از دل این افکار متفاوتی پیش میادش که بر روی بازار تمرکز میکنن و مثلا به غیر از دخالت‌های حداقلی دولت معتقدن که خودش میتونه تعادل خود بازار میتونه تعادل بهتری پیاده بکنه. ولی وقتی به نتایج این دیدگاه نگاه می‌کنیم و اینو می‌بینیم، یعنی میزان رفاهی که تاریخ بشر در امروز شاهدش هستش چیزیه که بی سابقه است. و هر جایی که هر چقدر به این سمت حرکت کرده، مثلا شما اگه خط فقر رو در چین، اصلا عدد عجیبیه، از 85% خط فقر الان رسیده به 1% بسیار کمتری، میلیاردها نفر رو اونجا تونسته نجات بده. این همین روال نتایج به این سمت حرکت اقتصاد لیبرالیستی. بله، اقتصاد لیبرالیستیه. ولی وقتی من در مورد اقتصاد لیبرالیستی حرف میزنم میدونم که در مورد چی صحبت میکنم و از کجا، از کدام نتایج این منتج شده. ولی در مورد بحث‌های دیگه هم که عرض کردم، مثلا در مورد اقتصاد سوسیالیستی یا در مورد اقتصاد کنزی اینا بخوایم حرف بزنیم، ما میدونیم که در مورد چی صحبت میکنیم. ولی من تصورم به اتکای بسیاری از نظریات مشابه اینه که
اقتصاد نئولیبرالیستی یک جور ناسزای محترمانه اکادمیسیان های چپ هستش به اقتصاد لیبرال. من این رو دقیقاً اینجوری میتونم تعریف بکنم. و چرا این ناسزا اینقدر وسیع به کار میره؟ چرا اینقدر کاربردش زیاده؟ دلیلش چیه؟ برای اینکه اقتصاد لیبرالیستی همینطور که هر مرتب از همون جنگ دوم جهانی تا به امروز هی مرتب به روز شده، سعی کرده ایرادهای خودش رو رفع بکنه و مثلا امروز خیلی مشکله که امروز که من دارم با شما صحبت میکنم خیلی مشکله که دیگه ما بتونیم مثلا افکار کنزی و کلاسیک و نئو کلاسیک رو بتونیم از هم جدا بکنیم. خیلی انتگره شده. بیننده ها که نمیدونن اقتصاد کنزی تا حدی میشه گفت دولت رفاه بود دیگه. درسته؟ دولتی که خیلی زیاد صرف میکنه برای رفاه. نهادگراها الان دیگه خیلی نتایج آخرش اینه که خیلی به هم انتگره شدن. خیلی سخته که بخوای اینا رو از هم دیگه تفکیک بکنید. ولی چرا اون سوال شما رو من بخوام جواب بدم اینه که بهشت نتونسته بسازه، ولی از یک جهنم بسیار سخت تونسته بشریت رو نجات بده. سرمایه داری یا اقتصاد لیبرال. آیه عزیزی، شما گفتید که وضع بدتر شده، فقر کودکان بیشتر شده، طبقه کارگر و دیگر حقوق بگیران از نظر معیشتی در سطح پایین‌تری قرار دارن نسبت به زمانی که نئولیبرالیسم فراگیر نشده بود. من یک آمار رو به شما نشون میدم، اونجا روی اون کاغذ هست که بیننده های ما هم میبینن، و این آمار درصد داشتن خونه و زندگی در خونه خود در بریتانیا رو نشون میده. از دهه 80 میلادی که میشه گفت زمانی که دیگه نئولیبرالیسم داره همه جا از نظر شما دامن میگستره، تا دهه‌ای که پشت سر گذاشته، یعنی 2011 شروع اون دهه است. در این دهه‌های مختلف وقتی ما مقایسه میکنیم میبینیم که مثلا در گروه سنی 16 تا 24 ساله ها الان در مقایسه با اون دهه 80 داشتن خونه به نصف رسیده، یعنی وضع جوان های 16 تا 24 ساله از نظر داشتن خونه خیلی بده. ولی شما مقایسه بکنید میبینید که در رده سنی 45 تا 60 64 سال، در رده سنی بالاتر 65 تا 74 و بعدیش داشتن خونه به مراتب درصدش اینجا نشون میده که افزایش پیدا کرده. این به ما چی میگه؟ به ما میگه که وقتی که ضمناً همه این رقما رو روی هم میندازیم در همه رده های سنی میبینیم که الان داشتن خونه در واقع میشه گفت چیزی که فراگیرتره. اینا رو که رو هم میندازیم میبینیم که حداقل از نظر زندگی کردن در خانه خود وضعیت بدتر نشده، سبک زندگی شاید تغییر کرده، یعنی جوان‌ها دیرتر صاحب خونه میشن. بل این خب ببینید فقط مسئله اون نیست، این به نظر من شاخص خیلی خوبی نیست. در بریتانیا چیزی که ما داشتیم و بسیار وسیع بود خانه‌های اجتماعی بود، خانه‌هایی که شورای شهر تحت تاثیر نظریات سوسیالیستی خیلی جاها مثل شهر لیورپول هستن تحت اداره در واقع گروه‌های مارکسیستی که در حزب کارگر بودن خانه سازی کردن و این خونه‌ها به صورت اجتماعی در مالکیت دولت بود، اما در اختیار اینا رو در واقع خصوصی سازی کرد. یعنی بله یک نسل برای اون نسل آدم‌ها شاید خوب شد، یعنی یک نسل آدم‌هایی بودند که در واقع دو نسل و سه نسل میشه گفت در این خونه‌هایی که در مالکیت خونه‌های بسیار عالی با کیفیت بسیار خوب در سراسر کشور در اختیار مردم بود و میتونستن درش تمام زندگیشون زندگی کنن، ولی بله حالا مالکش نبودن، ولی اصلا مسئله نبود مالکیت. چرا مسئله نیست؟ برای اینکه مالکیت خونه مسئله است دیگه. مالکیت خونه الان در قیاس با دهه 80 میلادی بهتره. نه خب دلیل نمیشه. شما در این کشور ببینید، شما مثلا در اصلا
مثلا در کشوری مثل آلمان مثلا مالکیت خونه اصلا معنی نداره، کسی دنبال مالکیت خونه نیست. یعنی فکر میکنید این شاخص مهمی نیست؟ اصلا شاخص مهمی نیست. آخه چطور میتونه شاخص مهمی باشه؟ شما اگر مسئله اصلا ما صحبت این رو بکنیم، ببینید به نظر من اگه حالا صحبت سیاست مسکن بشه، من خیلی دیدگاه جزمی ندارم. جفتش میشه، یا میشه دیدگاهی داشت که همه درش خونه داشته باشن، یا میشه دیدگاهی داشت که اصلا مسکن در واقع نباشه، یعنی مالکیتش مهم نباشه. کما اینکه شما مثلا الان در برلین، خب من مثلا در برلین هم زندگی کردم، مثلا بیشتر آدم ها در یک خونه دارن زندگی میکنن، تمام عمرشون هم زندگی میکنن. شما بپرسید از همین هم از کسانی که امروز خانه دار شدن بپرسین، مثلا آیا ترجیح نمیدادن تمام عمرشون در یک خونه با مثلا 600 پوند یا 600 یورو اجاره زندگی میکردن و میدونستن که خونه هم متعلق به اون هست؟ میکنن خیلی جا اینجوری باشه و سطح رضایت از مسکن خیلی از کسانی که در خونه اجاره زندگی میکنن بالاتر. آقای سلواتی، سوال از شما. از دهه 80 میلادی به این سو خیلی از چیزهایی که حق اولیه پنداشته میشد و کالا نبود تبدیل به کالا شده. آموزش دانشگاهی، شما در دهه 80، در دهه 90 تا حتی بعد از اون در جایی مثل بریتانیا لازم نبود پول بدی برای اینکه بری دانشگاه. الان آموزش دانشگاهی خصوصی شده، دانشجوها باید وام بگیرن و این وام رو وقتی شغل گرفتن و به یه حدی از درآمد رسیدن پس بدن. و وقتی که یه دانشجو فارغ التحصیل میشه، یک قرض سنگینی رو دوششه. در زمینه آموزش پیش دانشگاهی که در همین برنامه پرگار راجبش داشتیم، مدرسه خصوصی، ببینیم که عملا تبدیل به کالا شده. بهداشت درمان در بریتانیا هنوز نشده، ولی در خیلی از جاهای دیگه در جهان سرمایه‌داری تبدیل به کالا شده. آیا این همون چیزی نیست که نئولیبرالیسم نامیده میشه؟ یعنی در واقع تسری اقتصاد بازار به جاهایی که قبلا کالا پنداشته نمیشد و اقتصاد بازار درش نقشی نداشت. شما تصور بکنید که وقتی کیک ثروت بزرگتر میشه، باز تولید و باز توزیع ثروت باعث میشه که شما چیزی رو که حالا امروز حالت کالا پیدا کرده رو به راحتی میتونید قبول پس کنید. بله، قبول بکنید. یعنی چون کیک ثروت خیلی بزرگ شده، یعنی مثلا شما 10% از یک عدد بسیار بزرگی رو داشته باشید یا 90% از یک عدد خیلی کوچیکی. مثلا همینی که شما فرمودید، این به دلیل اینه که در این کشور مثل انگلیس، حالا بگذاریم که از خیلی از کشورهای اروپایی همچنان آموزش عالی حتی مجانی هستش، ولی در مورد همین انگلیس هم این بزرگ شدن کیک ثروت باعث شده که شما به راحتی میتونید برید اون وام رو بپذیرید و بعد با توجه به شرایطی که دولت برای شما فراهم کرده، یعنی شما اگر یه حداقل حقوقی بالاتر رو داشته باشید، با 1% میتونید این رو بیارید این وام رو بیارید پس بدید. یعنی فکر میکنید تسری اقتصاد بازار به چیزهایی مثل آموزش دانشگاهی ناشی از این است که مردم ثروتمندتر شدن، بیشتر میرن دانشگاه؟ بله، در حال حاضر در بریتانیا آخرین آماری که من نگاه کردم نشون میده که تقریبا بیش از نصف جوانها وقتی از مدرسه فارغ التحصیل میشن میتونن برن دانشگاه. در دهه 70 و 80 میلادی اصلا چنین چیزی نبود. وقتی این جمعیت عظیم میره دانشگاه، خب دولت نمیتونه تقبل کنه، ناچاره به بخش خصوصی بده دیگه، و شما اسمشو میگذارید نئولیبرالیسم. ببینید، اولا که الان 50% کسانی که از دانشگاه بیرون میاد اصلا نمیدن وامشون. بعد خیلی حرف عجیبیه که میگن. نه، بذارید برگردیم به سوال. بله. نسبت به دهه 60 و 70 و 80 میلادی مردم بیشتری میرن دانشگاه. از نظر آقای صلواتی این یعنی رفاه؟ یعنی شما باید یه حدی از سرمایه اجتماعی در خانواده داشته باشی که بتونی بری دانشگاه، یعنی پدر و مادر به تحصیل تو توجه کنن، تحصیل خوب داشته باشی و اینها باعث میشه بری دانشگاه. اینها الان فراهم دانشجو خیلی عظیمی میرن دانشگاه، و وقتی خیلی عظیمی برن دانشگاه دولت نمیتونه که هزینه اینا رو بده. اولا ببینید، اینجوری نیستش که دانشگاه رفتن لازمش قبلا رفاه نبود. هنوزم که در کشورهایی که رایگان هست مثل آلمان لازمش رفاه نیست. در بریتانیا که سنت بسیار خوبی داشتیم، دولت‌های کارگری بعد از جنگ گذاشتن که خانواده‌های کارگری برای اولین بار فرزندانشون فرستادن دانشگاه. در آمریکا این نیست. در آمریکا دانشگاه نیویورک که بنده تدریس می‌کنم،
مثلا سالی 50,000 دلار شهری است، 50,000 دلار سالیانه شهری است، یعنی بخش عظیمی از جمعیت خواب و خیال اینکه دانشگاه نیویورک برند هم نمیبینن. حالا چه برسه به دانشگاه‌های بسیار کمتر. برای من حرف خیلی عجیبی هست که کیک ثروت بزرگ شده، مثلا یک معلم در بریتانیا، یک آموزگار 25,000 پوند در سال حقوقشه، چگونه قرار 9,000 پوند شهریه در واقع دانشجو رو بده؟ شهری یعنی وامی که گرفته بود در زمان دانشجویی، چطور قرار؟ یا وام یا به اصطلاح برای بچه هاش. ولی یک نکته هم در صحبت های قبلی آقای صلواتی بود که من بگم که خیلی جالبه، دقیقاً یه جورایی تایید اون حرف بود که بنده میگفتم، گفتن که الان دیگه اختلاف نیست، اصلا نمیشه صحبت کنزی کرد، در واقع همه چی انتگره شده. دقیقاً این چیزیه که ما نقد میکنیم، یعنی نابود کردن دموکراسی. یعنی اصلا ما بحث راجع به اقتصاد دیگه نمیتونیم داشته باشیم ظاهرا، چون در واقع یک بینی هست و این نکته مهمی راجع به نئولیبرالیسم، فقط اقتصاد نیست، کردن دموکراسی در نتیجه اقتصاد حال حاضر که شما نئولیبرال نمینامید، ایشون مینامه. یه مثال خوب دیگرش انتخابات در آمریکا است. آقای صلواتی از پیش از دوره ترامپ، در واقع این مصوبه کنگره در دوره اوباما بود، امکان این که شما با پول بیشتر بتونی رقابت انتخاباتی مؤثرتری تدارک ببینی و راه بندازی بیشتر شد. انتخابات آمریکا الان پول درش خیلی موثره. یعنی چی؟ این دموکراسی از بین نبرده؟ نه نه، برای اینکه یه قول خیلی مشهوری هستش که میگن که این خیلی شرایط بدیه ولی از بهتر از این نداریم. نتیجه اینی که الان مثلا ایشون هم فرمودن که بریتانیا بهتر نیست که میشه محدود کرد خرج انتخاباتی؟ نه همین الان عرض میکنم دیگه، ما میبینیم که تعداد کسانی که میتونن برن به دانشگاه بیش از زمانی هستش که دانشگاه رایگان بوده. پس یعنی اینکه این امکان برای اونا عملا فراهم شده، یعنی این عددی هستش که اونا الان میتونن به قول شما نشون میده که بزرگتر شده. بله، برای اینکه همون آمریکایی هم ولی اینی که فکر بکنیم که تمام این ایرادام رفع شده و الان مثلا اون مثال در مورد میونه کلامتون در مورد انتخابات آمریکا و نقش پول رو شما ایراد میدید ولی فکر میکنید اینا قابل رفع، به سمت بهتر شدن میره. ولی من دو تا نکته به شما بگم. شما میرید در مورد خانه ها صحبت کردید در انگلیس، ایشون فرمودن که خانه ممکنه که اصلا لازم نباشه. اون موقع شرایط، حتی من بعد برنامه میدم خدمت شما که روی فیسبوک منتشر بشه، شما میزان درآمد رو اگه نگاه بکنید، شرایط حتی از این نمودارهای خانه‌دار شدن بسیار بسیار بهتره. یعنی بهتر شده نسبت به دهه 80؟ خیلی بهتر شده. دستمزدهای واقعی مردم در بریتانیا چقدر بهتر شده؟ من بعد از فیسبوک دقیقا نمودارش رو میدم خدمت شما که دستمزد حال حاضر با در نظر گرفتن، چون ایشون میگن واقعی، با در نظر گرفتن تورم و چیزها، فکر میکنید الان بهتر از خیلی آیه خیلی عزیز. از اونرشیپ خیلی خیلی بالاتره. ولی اگه حتی از انگلیس بریم به جاهای دیگه، من دارم در مورد صدها میلیون نفر صحبت میکنم. ما در انگلیس 80 میلیون نفر جمعیت داریم، ولی وقتی به سمت چین میریم که 85% در فقر مطلق زندگی میکردن و الان بذارید از آقای عزیزی اینو بپرسم. آقای عزیزی، یک تحقیق در اومده که مؤسسه مشهور بروکینگز این رو منتشر کرده، حاصل کار دو اقتصاددانه و این دو تا اقتصاددان یک شاخص میشه گفت خیلی مشخص و قابل تعریف دادن و این شاخص این است که خانوارهایی که زیر $1.90 خرج میکنن اینا فقیر محسوب میشن، زیر خط فقر. خانوارهایی که بین 11 تا 110 دلار در روز خرج میکنن که یک طیف وسیعه ولی اینها طبقه متوسطه، و خانوارهایی که بسیار بیشتر از این دارن که میشه طبقه مرفع. بر اساس این تحقیق و مقایسه اقتصادهای مختلف از چین گرفته تا آمریکا، اینها به این نتیجه رسیدن که در سپتامبر 2018، یعنی حدود دو سال پیش، یک به قول خودشون تیپینگ پوینت، یک در واقع میشه گفت بزنگاه مهم رخ داد. این بزنگاه این بود که در اون تاریخ نصف جمعیت کره زمین از خط فقر، از
اون طبقه‌ای که به گفته اینها آسیب پذیره و محرومه در اومد و تبدیل به میدل کلاس شد، طبقه میانی. بله. یعنی تونست بین 11 تا 110 دلار در روز خرج کنه. این بخش زیادیش به دلیل وضعیت چین و هند و همینطور یه سری کشورهای دیگه است مثل آفریقای جنوبی. بله. این یعنی این اقتصادی که شما نئولیبرال مینامید باعث شده که رفاه در کره زمین بیشتر بشه. ببینیم، ما نئولیبرالیسم به معنی کلیت که نداریم، مبارزه طبقاتی در جریان بوده در 40 سال گذشته، هم عقب و عقبگرد و جلوگرد داشتیم. من دو تا مسئله رو سریع خدمتتون میگم. یکی این که شما چین و آفریقای جنوبی که نمیشه گفت سیاستشون به طور کلی نئولیبرالیستی بودن. چین بالاخره حکومت حزب کمونیست بوده، در آفریقای جنوبی هم در واقع هم حزب کمونیست هم کنگره ملی در قدرت بودن، و وقتی سیاست ها اینها رو نگاه میکنیم، سیاست چین با کدوم تعریف نئولیبرالیستیه؟ خب معلومه که نئولیبرالیستی در واقع یک گرایش نئولیبرالیستی تر داشته، به سرمایه‌داری هم بازگشته. من اینو قبول دارم، بازگشت سرمایه‌داری به چین باعث در واقع کاهش فقر در این کشور شده، اما دقیقاً نه با الگوی نئولیبرالیستی، با یک الگوی در واقع بسیار دولت محور، با یه الگوی اونجایی که لازم بوده حمایتگرا، و میتونیم راجع به دونه دونه کشورها صحبت کنیم. بنابراین در واقع صحیح نیستش که این رشد اقتصادی رو منجر به دلیل سیاست‌های نئولیبرالیستی بدونیم. و نکته آخر این که آمال بشر کجا بود؟ فقر مطلق، بله، از فقر مطلق ما یک مقدار خارج شدیم، ولی من گفتم اگر برگردیم به اون در دهه 70 در دهه 80 بشریت فکر می‌کرد که ما تا وقتی که به سال 2020 می‌رسیم بسیار وضع جهان بهتر از این شده باشه. واقعا می‌رسیم به اینجا که شما معتقد هستید نئولیبرالیسم بعض رو اونقدر که در دهه 70 تصور میشد خوب نکرده. این خیلی فرق داره با اون توصیفی که گفت ما میشنیم از نئولیبرالیسم که همه رو به خاک سیاه نشون. ببینید، شق اول من صحبتم فراموش نشه دیگه، چون اولا میگم فقط سیاست‌های نئولیبرالیستی نبودن. مثلا در برزیل و در آفریقای جنوبی دقیقاً اون جاهایی که فقر کاهش پیدا کرده به خاطر سیاست‌های چپگرانه بود اتفاقاً، مثل همین یارانه نقدی که نمی‌دونم چرا ما در ایران انقدر باش دشمنیم، در واقع که بدون یارانه نقدی، من اینو شما یک اقتصاددان به من نشون بدید که خلاف این رو بگه، بدون یارانه نقدی و فقر در برزیل و آفریقای جنوبی چیه در واقع از بین نمی‌رفت. و نکته دیگه این که ما نمی‌گیم که قبلش بهشت بوده. یعنی ببینید، وقتی خب تاریخ رو آدم صحبت میکنه، خب من مارکسیست هستم و چپهایی هم که صحبت میکنن معتقد نیستن که قبل از تفوق سیاست‌های نئولیبرالیستی اقتصاد چپ یا در واقع سوسیالیستی بوده. یک سرمایه‌داری در بحرانی بود، خب جاهای مختلف اتفاقات مختلف با در واقع نرخ سرعت‌های مختلف داشت میفتاد، اما نئولیبرالیسم مهمتر از همه در واقع جلوی بهبود بهتر اوضاع رو گرفت در سطح جهانی، جلوی کاهش نابرابری اقتصادی رو گرفت. اتفاقا در کتاب دونالد کوز که کتابی هستش که چین چگونه سرمایه داری شدش، به خوبی با فکت ها و عدد های متعدد نشون داده که اونجایی که چین به سمت از بین رفتن خط فقر حرکت کرده، همون جاهایی بوده که بر اساس اقتصاد بازار حرکت کرده، و اون جاهایی که درجا زده و اون جاهایی که مشکل همچنان باقی مانده، جاهایی که چون من عرض کردم که لیبرالیسم در فرهنگ، در اخلاق، در سیاست و در اقتصاد وارد میشه، چون در سیاست به لیبرالیسم هنوز نتونسته روی خوش نشان بده، اون نتایج اونجاست که مشکل ساز شده. ولی صدها میلیون نفر به خاطر همین حرکت‌های اقتصاد به سمت بازار بوده که از فقر رهانیده شدن. شما فکر میکنید این اقتصاد بازار لفظ بهتریه تا نئولیبرالیسم؟ به ما بگید چرا. برای اینکه دقیق صحبت میکنه. یعنی الان من بازم بیننده های شما میتونن برن به سمت یکی از این موتورهای جستجوگر ببینن که در دانشکده های اقتصاد کدوم کورسی هستش که کورس اقتصاد نئولیبرال باشه. ببینیم اقتصاد سوسیالیست، اقتصاد کینزی، اینا جریان اصلی هن.
تدریس میشن در تاریخشون. لیبرال نداریم. نه ولی چیزی اون تئوریسین هایی که شما بهشون تعلق خاطر داری مثل هایک، مثل فریدمن، اونها حتی از لفظ سرمایه‌داری هم استفاده نمی‌کردن. یعنی صرف این که اونها از این الفاظ استفاده نمی‌کنن یا تبدیل به رشته دانشگاهی نمیشه معنی نیست که وجود نه، نداره. اتفاقا چرا چیزی که در دانشگاه تدریس نمیشه جدی نیست، جریان اصلی نیست. حکومت ایران هم خودش هیچ وقت نمیگه دیکتاتوری. الان مثلا اگه ما وارد بشیم مثلا در مورد ایران بخوایم صحبت بکنیم، میبینید که این چقدر تعریف نئولیبرالیسم موهومه. یعنی شما نمیتونید بیاد بگید که مگه در مورد بازار صحبت نمیکنیم. حالا اگه ما وارد ایران اگه بخوایم دقیق بشیم، البته میتونیم جاهای دیگه هم وارد بشیم، ولی در مورد ایران مثلا دقیق بشیم، میبینیم که چقدر موهومه. این چه جور نئولیبرالیسمیه که 85% اقتصاد دست دولته و هیچ بخش خصوصی امکان حرکت نداره، مملو از انحصار هستش. در ایران شما اقتصاد نئولیبرالیستی رو کجا میبینید؟ من اولا رجوع میدم به مقاله آمین زاکر و یوسف عبازری به نام فکر کنم همزیستی نئولیبرالیسم و دین در واقع ایران که سال گذشته منتشر شد و خیلی با جزئیات و خیلی روشن. یکی از چیزایی که عجیبه این مسئله مهم گفتن هست که میگید، من الان باز میکنم ببینیم کجاش در واقع مهمه. ببینید اولا در ایران من با اون عدد موافق نیستم که 85% اقتصاد دست دولته. این از اینجا ناشی میشه که ما نهادهای حاکمیتی در ایران رو به عنوان دولت حساب میکنیم، مثلا بنیاد مستضعفان. این دولت نیست. بنیاد مستضعفان کی آخرین بار در واقع حسابرسی شده ازش؟ کی آخرین بار در واقع دولت هیچ کنترلی داشته اصلا برش؟ کنترلی نداره. اینها نهادهای شبه دولت، اینها نهادهای دولت یا حاکمیت؟ نه، هیئت دولت هم، خب هیئت دولتش هم مهمه. نه حاکمیتی هم دیگه. نه خب حاکمیت هم باشه، حتی ببینید خب همین دیگه. اتفاقا اون چیزی که مهمه این هستش که واقعا نقش بنیاد مستضعفان چیه. خب شما مثال ایشون رو رد میکنی در مورد حجمی از اقتصاد که دست دولته، ولی شما ما بگو چه چیز اقتصاد ایران نئولیبرالیستیه؟ سیاست‌های نئولیبرالیستی و جهانبینی نئولیبرالیستی الان خدمتتون میگم. یک، امروز بیش از 90% کارگران ایران با قراردادهای موقت زندگی میکنن. دو، رویای نئولیبرالیسم در واقع، که یعنی قراردادهایی که بر اساسش به راحتی میتونن اخراج شن. دقیقاً، یعنی دقیقاً اون در واقع چیزی که بهش میگن انعطاف بازار کار. این حرف من نیست که رویای به اصطلاح نئولیبرالیستی ها. گزارش‌های صندوق جهانی پول رو بخونید. گزارش صندوق جهانی پول راجع به ایران در سال 1990، یعنی بلافاصله بعد مرگ آیت الله خمینی و اون تغییراتی که در ایران بود، میگه که اینها در واقع در ایران تصمیم گرفتن به سمت این برن که اقتصاد رو در واقع آزادسازی کنن و سیاست‌ها رو داشته باشن. خیلی مهمه. و در تمام این سال‌ها که می‌خونیم همش در واقع تایید این بوده. خلاصه من یک جمله رو فقط بگم، بله، که خلاصه این هستش که اقتصاد ایران رو شما نمیتونید یه عکس ازش بگیریم و بگید آیا این نئولیبرالیستی هست یا نه. اگر روندش رو نگاه کنیم به سمت نئولیبرالیست شدن، به سمت نئولیبرالیستی شدن میره و میتونیم مثالای زیادی بیاریم. وقتی توی اقتصاد تصدیگری دولت بیاد بیرون، بازار خودش قراردادها رو به سمت قرارداد آزاد میره. مثلا همون چیزی که در آمریکا هست. قرارداد بودن موافقین؟ بله، قطعا موافقم. ولی در زمانی که انحصار رو هم بردارید شما. اگه یعنی انحصار رو شما بردارید، قرارداد موقت به خودی خود بد نیست. نه. اگر بله، اگر اجازه بدن در بازار شناور بشه. میدونید؟ یعنی انحصار رو شما بردارید، بعد از اینکه انحصار رو برداشتید اجازه بدید که قراردادها هم قراردادهای آزاد باشه، مثل آمریکا، مثل اروپا، مثل انگلیس. اینکه دولت تمام تصدی‌ها رو داشته باشه و از طرف دیگه قراردادها رو هم آزاد بکنه یک استثمار دیکتاتوریه. الان مثلا اگه گوگل الان مرتب مثلا میرسه به اینکه شرایط کار کارمند چی باشه، این به خاطر این نیستش که لزوماً یک دولتی هستش که مجبور کرده گوگل رو که رفاه برای کارمنداش درست بکنه. این به خاطر همین بازاره، به خاطر همین بازار آزاد و رقابت هستش. گوگل در رقابت با دیگر شرکت‌ها میخواد کسانی که مستخدم درجه یک خوب هستن رو بگیره، در نتیجه قراردادهایی می‌بنده که اونها رو. ولی
در حقیقت ایر... نداره ها، یعنی ما میدونیم در آمریکا و انگلیس حرف حقیقت نداره. ببین شما فاکتا که غلط هست رو نباید بگین، در اجازه بدین در اینجا قوانین کار بسیار مشخص وجود داره. شما مثلا مرخصی بارداری وجود داره، اگر می‌خواستیم به رقابت بازار بگذاریم که عرض می‌کنم خب تاریخ قرن 20 هم آمریکا و بریتانیا از نظر شرایط کاری و قراردادها کاملا متفاوت هستند، درسته که این نشون میده که شاید صفت نئولیبرال بر هر دو اینها گذشتن چندان ما رو به جایی نمیرسونه، درسته؟ یعنی بریتانیا و آلمان خیلی متفاوتن، این دو با آمریکا خیلی متفاوته و گفتن اینکه همه این اقتصاددان نئولیبرال هستن گاه واقعا ما رو به آدرس‌های غلط میرسونه. نه درست میفهمین. ببینید اون مسئله این هستش که این یه ذره مسئله در واقع اپیستمولوژیک میگن شناخت شناسی میشه، یعنی مسئله این هستش که قضیه نیستش که ما فقط یک اقتصادی رو نگاه کنیم بگیم این اقتصاد نو لیبرالی هست یا نه. منظور یک، اولا یک جهان بینی هست و یک گرایش. من منظور من چیه آقای عزیزی؟ یکی از متفکران چپ ایرانی اصلا اینو گفته بود. گفته بود که نو لیبرالیسم تبدیل به یک گرز کاغذی شده که تا هر کی میاد یه حرفی بزنه که مثلا به نوعی مخالفت با جریان های چپ، چه چپ مارکسیستی چه چپ اسلامی، این رو میزنن تو سرش، میگن تو طرفدار نئولیبرالیسم هستی. وقتی که جامعه اینقدر متفاوت هستن واقعا میشه گفت اینا نئولیبرالن. برگردیم به خود ایران. در ایران بودجه‌ای که دولت منظور حاکمیت هست روی مصارف عمومی میگذره، یعنی آموزش رایگان، بهداشت و درمان رایگان، سوبسیدها در زمینه حمله، همه اینها سرسام آوره، یعنی تصدیگری دولت بسیار بالاست. آیا این رو میشه در این صورت اقتصاد لیبرال نئولیبرال نامید؟ ببینین ایران قضیه این هستش که اگر ما از ما ایران یک انقلابی داشتیم که انقلاب عدالت جویانه بود و در واقع بسیاری از، حالا درسته به دیکتاتوری منجر شد، اما بسیاری از سیاست‌های اقتصادی که دنبال شد سیاست‌هایی بودند که طبیعتاً نئولیبرالی نبودند. من رو هم بگم ایران یکی از بالاترین رشد‌ها رو در دقیقاً یکی از که سوم یا چهارم بالاترین رشد شاخص توسعه انسانی رو داشت در به اصطلاح دهه 80 90 دقیقاً بر اساس بسیاری از سیاست‌هایی که فقر زدایی کرد. ما میتونیم هر چقدر می‌خوایم از جمهوری اسلامی متنفر باشیم که بنده هم هستم، اما این واقعیت رو نمیتونیم نادیده بگیریم. فقر زدایی کرده، بخصوص در روستاها گسترش خدمات داده. این عددها یکی از بالاترین 5 کشور اول شاخص رشد توسعه انسانی ایران بوده در دهه 60. چجوری میشه نئولیبرال نامید؟ خب نکتهش همین هستش که ببینین گرایش نئولیبرالی سالها بوده. من میگم دیگه، من مثال صندوق جهانی پول گذاشتش رو آوردم سال در واقع 90، یعنی بلافاصله بعد مرگ آقای خمینی و جهتی که بوده. جهت به اون سمت بوده. من ببینین جهت به اون سمت بوده و تلاش های بسیاری بوده که اونوری برن، اما نظر سیاسی نمیتونن، مثل در واقع قطع یارانه های مثلا مسئله بنزین که آقای صلواتی و آقای خامنه‌ای هم نظرن در موردش و در واقع تمام طبقه سیاسی ایران، طبقه اقتصادی ایران هم نظرن. و من این رو هم میخوام تاکید کنم، ببینید یه مسئله نئولیبرالیستی بودن، همین مسئله اجماعه. شما در ایران کدوم سرمقاله اقتصادی اومده از سوسیال دموکراسی دفاع کرده در 20 سال گذشته ایران؟ الان توی صدا و سیما وقتی مثلا به کسی، به صدا و سیمای جمهوری اسلامی اگه بخوام به کسی توهین بکنن، فحش بدن، ناسزا بدن، مثلا میگن فلانی لیبرال بود. و لیبرال ترین دولت ایران رو دولت بازرگان اعلام میکنن، میگن که لیبرال، اونا لیبرال های اول انقلاب بودن. کدوم دولت لیبرال، کدوم مکتب لیبرال اقتصادی هستش؟ مثلا الان ما تو لندن هستیم، ایشون هم توی دانشگاه‌های اینجا هستن. برید مثلا یه تاک بذارید توی یه دانشکده بگید که ما دولت لیبرالی داشتیم که به محض اینکه اومد سر کار تمام صنایعی که خصوصی بودن رو دولتی کرد. شما اقتصاد ایران رو چه جوری توصیف می‌کنید آقای صلواتی؟ اگر اقتصاد نئولیبرال نیست، یا اگر به گفته آقای عزیزی روند نئولیبرالی نیست، یک مجموعه رانتی هستش با یک سیستم دیکتاتوری انحصار میاره و انحصار فساد میاره. این چیزیه که خیلی بدیهیه. ولی در وقتی که در مورد سیاست‌های بانک جهانی که به ایران گفته شده، این مشخصه که شما مثلا فکر کنید که شما منفی 100 هستید، حالا حرکت می‌کنید به سمت اینکه مثلا بشید منفی 99.
ولی این به این معنی نیستش که شما شدید مثلا به اضافه 20. یعنی جهتگیری که شما میگید اقتصاد ایران داشته و در گزارش‌های صندوق بین‌الملل کلی مثبت بود از نظر شما؟ یک قدم به جلو، یک قدم به جلو، مثل مثلا تکنیکی کردن ارز در زمان دولت آقای خاتمی، این یک اقدام بسیار بزرگی بود. یا شناور شد، نزدیک شدن به شناور کردن قیمت بنزین، این قیمت اتفاق بسیار بزرگی بود که در دولت مثلا آقای خاتمی 400% بنزین افزایش قیمت پیدا کرد، ولی تورم هیچ وقت 17% رشد پیدا نکردش. منظور شما این است که آزادسازی در زمینه نرخ‌ها یک قدم صحیح به سمت جلو، ولی بعدش سه قدم برمیگردیم به عقب با مثلا لایحه طرح تثبیت قیمت‌ها در مجلس هفتم. بله. خیلی آقای عزیزی میگن که نئولیبرالیسم چنان گنگه برای اون طبقاتی که شما دارید خطاب قرارشون میدید، طبقات محروم به گفته شما، طبقه کارگر و دیگر زحمتکشان، چنان این لفظ گنگه و چنان کاربردش بیدر و پیکره که بهتر استفاده نشه. و شما وقتی که پلاکاردی میگذارید برای اینکه بفهمونید چی میخواید، بهتره بگید که در شیلی و فرانسه و لبنان و عراق و ایران ما برای یک چیز میجنگیم، کار، حداقل دستمزدی که سطح بالایی داشته باشه و و و مسکن. مثلا که شما معتقد هستید مسکن، ملکیت مسکن چندان مهم نیست، این هاست که ملموسه و نه لفظ لیبرالیسم رو انداختن این بر اون ور سر زبان ها. جواب دو تا جواب سه. اولا که دسترسی به مسکن خیلی مهمه ها، من که ملکیتش لزوما مهم نیست، لزوما کلمه یعنی مهمیه، یعنی میشه مشکل مسکن رو به صورت اجتماعی حل کرد، میشه به صورت ملکیت هم کرد. ببینین اولا این که کلمات به قول معروف قلم به سلم برای مردم عادی نمیتونن یاد بگیرن، جسارتا یک در واقع نخوتی هست که نسبت به مردم وجود داره. شما جنبش کمونیستی در طول تاریخ قرن 20 در کشور خودمون که بسیار قدرتمند بود و در سراسر دنیا قدرتمند بود، موفق شد کلمات بسیار متعددی رو وارد در واقع زبون مردم بکنه دیگه. من مادر بزرگم نه اثر نخبت نیست، وقتی در میان خود فعالان چپ بر لفظ نئولیبرالیسم توافق نیست، وقتی در مورد معنیش این همه صحبت میشه، این یعنی چی؟ یعنی اینکه در واقع کارآمدی نداره دیگه، و علارغم این فقدان کارآمدی این همه استفاده میشه. ببینید به نظر من میشه نقد کرد استفاده از این کلمه رو، اما یک کارآمدی یک جاهایی داره. ببینید اونم این که به عنوان توصیف اون پروژه سیاسی ضد انقلابی که اتفاق افتاد از دهه 80 بعد، کلمه بسیار دقیقیه به نظرم اتفاقا، چون میشه صحبت عمومیت سرمایه‌داری رو کرد، اما سرمایه‌داری در واقع واقعیت تاریخ اقتصادیه دیگه. باشه، تاریخ اقتصادی خلاصش این هستش که ما در دوران بعد از جنگ جهانی دوم سرمایه‌داری انقدر ضعیف شده از نظر عقیدتی، انقدر به گوشه رفته، انقدر قدرت چپ در سطح جهانی چه سوسیال دموکراسی و چه کمونیسم قوی هست که در واقع کسی نمیاد دفاع بکنه از بازار آزاد اونجوری که بعداً اتفاق میفته. ولی در دوره نئولیبرالیسم این اتفاق میفته. با یک حرکت در واقع یک پروژه تنظیم شده. من فکر میکنید چون یه دوره ای رو توصیف میکنه مثبت مفید این واژه نئولیبرالیسم. بله، منتها من با این هم نظر هستم که حالا دیوید هاروی این سوال ازش میپرسن که آیا در بحران اقتصادی 2008 مرد نئولیبرالیسم یا نه؟ و میگه نمورده به این علت که اون پروژه ادامه داره ولی به اشکال مختلف. اما من موافق هستم با این حرف، اینم یه صحبتی که حالا چی حرفی خیلی خلاصه، بله خیلی خلاصه، با اینکه ما میتونیم هدف اصلی رو بذاریم صحبت سرمایه‌داری رو بکنیم، و الان و اتفاقا این اتفاق تا حدود زیادی هم افتاده. یعنی شما در جنبش برنی سندرز ببینید، برنی سندرز خیلی قشنگ میاد به سرمایه‌داری حمله میکنه. آقای صلواتی، شما میگید که نئولیبرالیسم رو در ایران نمیبینید، برای اینکه اصلا میگید یک آش در هم جوشی اقتصاد ایران، ولی من مقاله ای از دیوید هاروی، تئوریسینی که آقای عزیزی یاد بهش استناد کرد، خوندم. اون کسی که کتاب نوشت راجع به نئولیبرالیسم، نئولیبرالیسم چیست، خیلی هم کلاسیک شده، اون میگه که تصاحب و انباشت سرمایه از طریق مصادره یکی از مشخصه های نئولیبرالیسمه. وقتی من این رو میخوندم ذهنم که متوجه ایران شد، دیدم که شاید نوع خصوصی سازی ها در ایران رو اتفاقا بشه انباشت از طریق مصادره نامید، به این دلیل که
مال مردمه، به این معنی که دست دولته و اینو میدن دست یک گروهی از طریق باندبازی، به قول شما از طریق اعمال نفوذ، اینجور چیزها که ادهی اسمشو میزنن سرمایه‌داری رفاقتی. این کسی که نفوذ داره، نهادهای قدرتمند پشتشن، میتونه این اموال رو بگیره، در واقع مصادره کنه دیگه. انباشت از طریق مصادره اگر یکی از سنجه‌های اقتصاد نئولیبرال در ایران خیلی اتفاق افتاده. غیر از اینه، برای همین خصوصی‌سازی رو میگن خصولتی دیگه. این یه نکته هستش. دو تا نکته داره. نکته اولش این که همین ایشون اقتصاددان نیست. دیوید هاروی. بله. دیوید هاروی اقتصاددان نیست. این مشکل اساسی که اولش من عرض کردم. انگاری که شما بذاریم کنار، اصلا اقتصاددان نیست. باشه، اقتصاددان نیست. شما اصلا بگید اقتصاددان نیست. آیا نه، من نمیگم نیست. بله. آیا این چیزی که دیوید هاروی ازش صحبت میکنه، accumulation by dispossession، بله، اسمش هست و خیلی دیگه رایج شده، این در ایران اتفاق نیفتاده؟ انباشت سرمایه در دست یک گروهی از طریق مصادره. مصادره چی؟ مصادره اموال عمومی. مکانیسمش چیه؟ مکانیسمش خصوصی سازی نامیده میشه. دولت میزنه. نه، خصوصی سازی که مرحله بعدشه. اینی که شما الان میفرمایید اینه که توقیف میکنه اموال رو، ولی خصوصی سازی قسمت دومشه. یعنی این مجموعه ها رو دولت، همون چیزی که ما بهش میگیم اشتباه دیگه، دولتی که بهش میگن لیبرال، میاد تمام اموال خصوصی رو که ما باهاش مخالفیم میکنه دولتی، که کار کاملا اشتباهی مصادره است. آره، این هم مرحله اولش. بله، در سالهای در مرحله دومش، در مرحله دوم اسمشو نمیگذاره. آره. اما میخوام بگم که عملا مصادره نیست. یعنی در مرحله دومش این رو میگیرن. نه، در مرحله دومش الان اتفاقا وضعیت داره بهتر میشه. انگاری که شما جلوی یک ضرری رو میخواید بگیرید. مثلا، یعنی واقعا خصوصی سازی معتقدید؟ بله، اون قسمت هایی که خصوصی سازی میشود اتفاقا اوضاع بهتر شده است. مثلا همین هفت تپه که خیلی سر و صدا کردش، این مجموعه قبلا این شکلی بود که توقیف شده بود، مصادره شده بود، مال دولت بود. دولت چیکار میکرد؟ یک مجموعه ورشکسته ای رو به تعداد خیلی زیادی، هر نماینده مجلسی، هر مسئولی، هر امام جمعه ای، تعدادی کارگر رو اونجا تحمیل کرده بود به اون بنگاه. و دولت چیکار میکرد؟ دولت دست میکرد تو جیب مثلا اون دانش آموز فقیر کپرنشین سیستان بلوچستان و حقوق میداد به این کارمند. وقتی اینو میادش خصوصی میکنه، حالا دیگه اون مجموعه دیگه نمیتونه که دست بکنه در جیب اموال عمومی و حقوق مفت بده به کارمندی که برای یک بنگاه ورشکسته هستش. اتفاقا وضعیتش به مرور بهتر شده. به مرور بهتر. یعنی کار کرده اقتصادی هفتبه به مرور بهتر شده. تمام بنگاه های که خصوصی میشن، در بدترین حالتشون بهتر شده وضعیت. چرا فقط نارضایتی هست؟ به خاطر عملکرد بسیار غلط قبل. یعنی ما، یعنی بذارید ببینم من حرف شما رو میفهمم. به دلیل عملکرد بسیار غلط قبل، الان کسی که صاحب این صنعت، این رشته تجاری هست، میاد سعی میکنه بهینش بکنه. بهینه کردنش معنی این است که بعضی تعدیل نیرو داره، تعدیل نیرو به گفته شما، بعضی رو اخراج کنه و این اثر ناچاریه برای اینکه بهینه کنه این رو. بله، برای اینکه مجموعه این دولتی بوده. بله. و این مجموعه دولتی به اونجا کارگر تحمیل کرده. آقای عزیزی، از نظر شما اون وقت این نئولیبرالیسم، آقای عزیزی، این برنامه اگه از ادامه پیدا کنه، توافق آقای سلواتی با سیاست های نئولیبرالیستی بساز جمهوری اسلامی بیشتر معلوم میشه. پس ما بی خودم نمیگفتیم که داره به جهت نئولیبرالیسم میره. خب شما موقتی کردن قرارداد کار که موافقی، با خصوصی‌سازی که موافقید، با سیاست‌های در واقع تدین خرج دولت خاتمی که موافقید، پس ما خیلی پر بیراه هم نمی‌گیم دیگه. بله، ولی برگردیم به این مثال. اینا یه مجموعه متصلی هستن، اینا مجموعه‌های منفصل نیستن. اجازه بدید. اگر یه کسی که صاحب یک رشته صنعتی، یک کارخانه، یک فعالیتی شده، بخواد بهینش بکنه و ناچار بشه به گفته ایشون تعدیل نیرو بکنه، خب البته این میاد در صدر خبرها، درسته، ولی چه کار دیگه میتونه بکنه؟ ببین، اولا که اول از همه نباید خصوصی سازی میشد. یعنی صحبت پس دست دولت باید میمون. هفت تپه به طور مشخص،
یعنی در واقع خب اینجا ما میگیم همه اقتصاد کشور که دست دولت باشه، ما اینکه اینو که نمیگیم که خب این من... شرکت ها خیلی بزرگ بودن، اینها کماکان در دست دولت باقی میموند. خب پس این راه حل شماست دیگه. نه ببینین مسئله این هستش که باید ببینیم به کدوم سطح اقتصاد داریم نگاه می‌کنیم، ولی جایی هم که می‌خواد در واقع تعدیل نیرو صورت بگیره، خب قاعدتاً اگر بیمه بیکاری قوی وجود داشته باشه، اتحادیه کارگری قوی وجود داشته باشن، میشه در واقع با سازماندهی اقتصاد جاری انجام بشه. ببینیم ما مثلا الان در کارزار برنی سندرز، خب مثلا خواهان این هستیم که خیلی از انرژی‌های کثیف، در واقع انرژی‌های سوخت‌های فسیلی و اینها اصلا در واقع کنار زده بشه. مثلا مخالف صنعت شیلیم. خب ما به عنوان مدافع حقوق کارگران چه فکری برای کارگران این صنعت داریم؟ آقای عزیزی، پیش از پایان برنامه بذارید سوالی از شما بپرسم. ابتدا از شما میپرسم، چون آقای صلاحاتی پیشتر بهش اشاره کرد، اشاره کرد به اقتصاد رانتی و دیکتاتوری. پایه اقتصادی استبداد یا به گفته ایشون دیکتاتوری در ایران چیه؟ این سوالی نیست که فقط در این برنامه طرح شده باشه، برای اینکه دو سه اقتصاددان در پاریس بحثی راجع به اقتصاد ایران داشتن که اتفاقا یکیشون در مخالفت با نئولیبرالیسم همینو گفت، گفت که پایه اقتصادی اونچه که ایشون دیکتاتوری مینامه و عموما استبداد نامیده میشه چیه؟ آیا اقتصاد نئولیبرال یا خصوصی؟ اتحادی هست بین یک طبقه سرمایه‌دار داخلی که تونسته در واقع استفاده کنه از رابطش با حاکمیت و یک سری نهادهای حالا به قول معروف رانتی وسیع. خب این میشه حرف ایشون. خب یعنی اقتصاد رانتی که استفاده ازش میشه توسط یه عده‌ای که شما سرمایه‌دار مینامید، سرمایه‌داری خصوصی هست. من تا در ایران این نکته اصلی این هستش که شکست اصلی انقلاب اسلامی در ایران این هستش که ما آلترناتیو اسلامی برای سرمایه‌داری نداریم. آقای خامنه‌ای میتونه بیاد علیه سرمایه‌داری حرف بزنه، مثلا یک روزنامه کیهان خیلی بس همینه دیگه، مثلا علیه سلبریتی بازی یا نمیدونم در واقع اباحه‌گری یا انواع اینها صحبت میکنن، اما عملا بدیل اقتصادیش ندارن. برای همین آقای صلواتی ببینید شرکت هفت‌تپه خصوصی سازی میشه، کارگر مبارز مثل اسماعیل بخشی یا سپید قلیان که هفت‌تپه‌شون زندانی میشن و شکنجه میشن و در واقع این اعمال صورتش علیشون صورت میگیره. با این شکنجه و زندان خیلی ها مخالفن، اما تمام میبینید در حتی اپوزیسیون با اصل اون سیاست خصوصی سازی که مورد مخالفت اینها بود در واقع موافقن. و این به اینجا این حرف رو من رو میرسونه که سیاست‌های خصوصی سازی و نئولیبرالیسم در ایران به استبداد کمک کردن، نه فقط در ایران، از تولد خون نئولیبرالیسم در شیلی در سال 73 تا امروز همیشه هم کمک کردن. به گفته ایشون به استبداد کمک کردن. نه اینا دارم عرض میکنم که در مورد پروژه های اقتصادی نمیتونید شما به صورت جزایر منفصل نگاه بکنید. پروژه اقتصادی از صد تا ذیلش یه معنای مشخصی داره. شما نمیتونید از یک طرف مثلا انحصار داشته باشید و از طرف دیگه بخواید قیمت رو آزاد بکنید. شما باید بذارید در اون ساختار بازار آزاد اینا به توازن برسن. توی اقتصاد خرد به وضوح تمام این جزئیات تعریف میشه که چجوری میتونن بازار به همدیگه از همدیگه تأثیر میپذیرن، متأثر میشن و به تعادل میرسن. این نمیشه که شما یک طرف این رو محکم بگیرید در دست خودتون به خاطر سیاست های حاکمیتی دیکتاتوری استبداد بگیرید از طرف قرارداد. بله. بسیار خب، خیلی ممنونم. به آخر پرگار این هفته میرسیم. ممنون از شما که این بحث رو دنبال کردید و همینطور از مهمان‌های برنامه آرش عزیزی و علیرضا صلواتی. پرگار را پیش از پخش از تلویزیون روی یوتیوب منتشر می‌کنیم تا اگر مایلید اون رو شنبه‌ها زودتر ببینید. هم پرگار تلویزیونی و هم پادکست یعنی نسخه شنیداری پرگار در وبسایت بی بی سی فارسی منتشر میشه. پادکست برنامه که اندکی طولانی‌تره و صحبت خودمونی آخر برنامه به اون اضافه میشه رو در کانال تلگرام بخش فارسی بی بی سی هم میتونید دریافت کنید. ضمناً این چند دقیقه اضافه پادکستی رو به طور تصویری روی اینستاگرام بی بی سی فارسی هم میتونید ببینید. شب و روز بر همه شما خوش.